محمد رضا پهلوی پادشاه ایران در 37 سالی که حکومت کرد چند بار مورد سوء قصد قرار گرفت. اما از همه این ترورها جان سالم به در برد. اول بار در سال 1327 زمانی که برای بازدید از دانشگاه تهران رفته بود، هدف حمله ناصر فخرآرایی قرار گرفت و زخمی شد. بار دوم در سال 1344 بود که در حیاط کاخ مرمر هنگامی که از ماشین پیاده شد تا به دفتر کارش برود، رضا شمس‌آبادی نگهبان کاخ به او شلیک کرد و حتی شاه را تا راهروهای دفترش دنبال کرد. اما باز محمد رضا شاه جان سالم به در برد. در مورد این دو ترور که ما نیز پیش از این ماجراهای آن را برایتان روایت کرده ایم، گزارش‌های مختلفی در رسانه‌ها منتشر شده و در منابع تاریخی بارها درباره آنها صحبت شده. ما شاه ایران یک بار دیگر نیز از ترور جان سالم به در برد که تاکنون کمتر درباره آن سخنی گفته شده و از اسرار سازمان جاسوسی شوروی سابق کاگبه است که سالها بعد از درگذشت شاه ماجرای آن تا حدودی علنی شد. ما در این ویدیو ماجرای نقشه مخفیانه ترور شاه ایران توسط مأموران کاگبه در بهمن 1340 را برایتان روایت می‌کنیم. طرحی که پس از خشم نیکیتا خروشچف رهبر وقت شوروی از محمد رضا شاه و تصمیم او برای کشتن شاه توسط کاگبه طراحی و مقدمات اجرای آن 1 سال به طول انجامید. با ما تا انتهای این ویدیو همراه باشید تا داستان یکی از مرموزترین نقشه‌های ترور کاگبه را برایتان روایت کنیم. طرحی که اگر به صورت خیلی اتفاقی شکست نخورده بود، تاریخ معاصر ایران به گونه‌ای دیگر رقم خورده بود. اگر تا حالا عضو کانال ما نشدید، لطفاً کانال پروفایل رو سابسکرایب کنید و با لایک کردن و اشتراک گذاری این ویدیو از ما حمایت کنید. در میانه دهه 1330 در اوج اعدام و سرکوب افسران حزب توده، ایران به عضویت پیمان بغداد درآمد که خشم شوروی را دوچندان ساخت. پیمان بغداد که بعدها پیمان سنتو نام گرفت، در اوج دوران جنگ سرد و با هدف مقابله با شوروی و نفوذ مارکسیسم تشکیل شد. آمریکا و بریتانیا این پیمان را با کشورهای عراق، ترکیه، پاکستان و ایران تأسیس کرده بودند تا سیاست سد نفوذ را به دور شوروی به مرحله اجرا گذارند. در پی پیوستن ایران به پیمان بغداد و سرد شدن روابط ایران و شوروی، نیکیتا خروشچف از محمد رضا شاه برای یک دیدار رسمی از مسکو در هوای مطبوع تیر ماه 1335 دعوت کرد. شاه و ثریا با هیئت بلندپایه‌ای عازم سفر شدند. خروشچف رهبر شوروی قصد داشت در این دیدار با تهدید و تشویق خواهان تغییر تصمیم ایران شود. اما شاه اطمینان داد که پیمان بغداد یک پیمان دفاعی است و تا وقتی کسی مزاحم ایران نشده و صلح و آرامش ما را مختل نکرده و ما مورد حمله واقع نشده ایم، خاک ایران برای تعرض و تهاجم به کشور دیگری مورد استفاده قرار نخواهد گرفت. بعد از بازگشت از سفر شوروی، شاه در مذاکراتش با آمریکایی‌ها و انگلیسی‌ها هم از احترامات ویژه روس‌ها یاد می‌کرد و هم از این واقعیت که در برابر مقامات شوروی مواضعی آشتی‌ناپذیر و شجاعانه گرفته است. او می‌گفت روس‌ها به اشتباهات گذشته خود اقرار کردند و بیشتر استالین را مسئول می‌دانستند. به گمان شاه، روس‌ها به راستی می‌خواهند باب تازه‌ای در مناسبات ایران و شوروی بگشایند. شاه می‌گفت در مذاکراتش با روس‌ها به صراحت از حمایت آنها از عناصر خرابکار حزب توده انتقاد کرده. اسناد سفارت انگلیس در مسکو مؤید اظهارات شاه است. در این اسناد آمده که شاه در مقابل روس‌ها محکم ایستاد.
در عین حال به این نکته هم اشاره شده که در برخی مذاکرات غیررسمی رهبران روسیه نسبت به شخصیت شاه و توانایی‌های او به زبانی پرستایش سخن رانده بودند. اما همه این گزارش‌ها حکایت از آن داشت که سوای برخی دستاوردهای دیپلماتیک جزئی، تغییری اساسی در روابط ایران و شوروی پدید نیامده بود. از اوایل سال 1336 عامل دیگری وارد محاسبات شاه شد. در آن زمان شاه به این نتیجه رسید که شاید آمریکایی‌ها مذاکراتی با مخالفان رژیم آغاز کرده و با رهبران طبقه متوسط شهرنشین مخالف شاه همراهی و همدلی کردند. شکی نیست که ماجرای ارتباط آمریکایی‌ها با سرلشکر قرنی برای کودتا که ما پیش از این داستان آن را در ویدیوی جداگانه‌ای برایتان روایت کرده ایم، نگرانی‌های شاه را دوچندان می‌کرد. به علاوه شاه دائم از این قضیه گله‌مند بود که ترکیه و پاکستان بیش از ایران از آمریکا کمک دریافت می‌کنند. همچنین شاه از اینکه آمریکا دائم با افزایش شمار نظامیان ایران و میزان بودجه نظامی مخالفت می‌کرد به سطوح آمده بود. مهمتر از همه ظاهراً شاه در سال 1337 به این نتیجه رسیده بود که ملت ایران او را عامل آمریکا می‌دانند و به همین خاطر به گمان سفارت آمریکا نزدیکی شاه به شوروی برایش چندین فایده داشت. از سوی ممکن بود آمریکا را به ترس بیندازد و به اعطای کمک نظامی بیشتر متقاعدش کند و از سوی دیگر چنین حرکتی می توانست برچسب آمریکایی بودن رژیم او را تا حدی از سکه بیندازد. اتفاق دیگری نیز مزید بر علت شد. در سال 1337 شوروی از طرح آمریکا برای قراردادی دوجانبه میان ایران و آمریکا خبردار شد. بلافاصله پیامی تهدیدآمیز به شاه فرستاد و ادعا کرد که قرارداد جدید مغایر تعهدات دیرین ایران در قبال شوروی است. در پیام شوروی آمده بود که این پیمان جدید در صورت تصویب به ارتش آمریکا فرصت‌های سخت گسترده می‌دهد و برای آمریکا این امکان را فراهم می‌کند که ایران را حتی بیشتر تحت قیمومیت خود درآورد. در نامه تهدیدآمیز شوروی ادعا شده بود که پیمان جدید پیشنهادی آمریکا به این کشور حق خواهد داد که در خاک ایران پایگاه نظامی ایجاد کند و ایجاد چنین پایگاهی به گفته روس‌ها مغایر نص صریح معاهده 1921 روس و ایران بود. این نامه تهدیدآمیز تنها حرکت شوروی نبود. بلافاصله پس از ارسالش نامه دیگری به دولت ایران فرستادند که در آن به صراحت ایران را به حمله نظامی تهدید می‌کردند. در نامه آمده بود که شوروی آشکارا از نیرو و توان برتری بیشتری از ایران برخوردار است و اگر مسکو به هر دلیلی از جنبه‌های ضد شوروی سیاست ایران نگرانی پیدا کند، آنگاه از نیروی برتر خود استفاده خواهد کرد و اسباب نگرانی متقابل ایران را فراهم خواهد ساخت. همه این عوامل از کودتای قرنی تا امتناع آمریکا از امضای پیمان دفاعی با ایران دست به دست هم داد و به یکی از غریب‌ترین رخدادهای دوران 37 ساله حکومت شاه منجر شد. استیصال شاه زمانی به اوج خود رسید که در اواخر 1337 او بی آنکه کلمه‌ای در این باب به متحدان غربی خود بگوید، مذاکرات محرمانه‌ای را برای امضای قرارداد دوستی و منع تخاصم بین ایران و شوروی آغاز کرد. تصمیم شاه چه با هدف ترساندن آمریکا و انگلیس بود، چه به راستی سودای قراردادی با شوروی را در سر داشت، پیامدهایی بسیار مهم داشت. به گفته دنیس راید، سفیر بریتانیا، بعد از این واقعه انگلستان دیگر هرگز به شاه اعتماد نکرد. با تصمیم شاه برای انعقاد پیمان دوستی با شوروی، آمریکا و انگلستان سیاست چماق و هویج را برای منصرف کردن شاه در پیش گرفتند. سفیران بریتانیا و آمریکا به دیدار شاه رفتند و رفت و آمدهای دیپلماتیک به شدت افزایش یافت.
در نهایت سیاست تهدید آمریکا کارگر افتاد و آیزنهاور رئیس جمهور آمریکا در نامه‌ای به شاه به او هشدار داد تا با متمایل شدن به روس‌ها امنیت کشورش را به خطر نیندازد و روابط خود با دوستان دیرینش آمریکا و بریتانیا را تیره نکند. چند روزی از دریافت این نامه پرتهدید و دیدار پرتنش شاه با دنیس رایت نگذشته بود که شاه نظرش را در باب امضای قرارداد دوستی با شوروی تغییر داد. روس‌ها از این تغییر و تحول سخت برآشفتند. معتقد بودند که در اصل و آغاز این خود شاه بود که در طرح چنین قراردادی پیشگام شده بود. شاه مستمسک خوبی برای امضا نکردن قرارداد پیدا کرد. به هیئت بلندپایه شوروی که در تهران بود اطلاع داد که ایران تنها در صورتی حاضر به امضای این قرارداد خواهد شد که شوروی لغو مواد کلیدی قرارداد 1921 و 1927 را بپذیرد. در طول 30 و چند سالی که از تصویب این قراردادها می‌گذشت، شوروی بارها مضمون این مواد از قراردادها را یا دقیق‌تر تفسیر خود از مضمون این ماده‌ها را مورد استفاده و استناد قرار داده بود تا ایران را تهدید کند و از این یا آن اقدام برحذر دارد. واضح بود که روس‌ها این شرط جدید شاه را بر نمی‌تابیدند. حاصل این شد که هیئت بلندپایه شوروی با دستی خالی به مسکو بازگشت. به محض بازگشت هیئت بلندپایه به مسکو، دستگاه تبلیغاتی شوروی کارزاری گسترده و بی‌سابقه علیه شاه و سیاست‌های او که آن را ارتجاعی می‌خواند آغاز کرد. دیپلمات‌های غربی در تهران معتقد بودند خروشچف رهبر شوروی هرگز شاه را نخواهد بخشید. حالا روس‌ها به دنبال سرنگونی شاه بودند و ترور شاه در دستور کاگبه قرار گرفت. ولادیمیر کوزیچکین، رئیس ایستگاه جاسوسی کاگبه در تهران که بعد از انقلاب به انگلستان پناهنده شد، در کتاب خاطرات خود کاگبه در ایران در این باره می‌نویسد: پس از کودتای سازمان یافته CIA در ایران، نفوذ آمریکاییان رو به افزایش گذاشت. شاه دیکتاتور مطلق العنان شد و در شرایط جنگ سرد، رهبران شوروی با وحشت مشاهده کردند که اگر جنگی با ایالات متحده در بگیرد، ایران به سرپلی تبدیل می گردد که آمریکا از آنجا به جنوب شوروی حمله ور می شود. کوشش هایی که پس از مرگ استالین برای بهبود روابط با ایران صورت گرفت، شکست خورد. شاه بیشتر و بیشتر ضد شوروی شد. او فراموش نکرده بود که چگونه در جنگ جهانی دوم در مقام پادشاه ایران مجبور شد برای مذاکره با استالین در سفارت شوروی در تهران حاضر شود. چنین توهین‌هایی هرگز فراموش نمی شود. همه این ترس‌ها و تأملات رهبران شوروی را به این نتیجه رساند که شاه باید کشته شود. در آن زمان او هنوز ولیعهدی نداشت و پس از مرگش شاید کنار آمدن با دولت طرفدار غربی که روی کار می آمد آسانتر می بود تا با آن دیکتاتور احمق و ضد شوروی. اداره وی که فادیکین در آن زمان رئیسش بود، مأمور طراحی و اجرای این عملیات گردید. مانند همه عملیات دیگری از این نوع، این عملیات نیز فقط میبایست طبق دستور دفتر سیاسی کمیته مرکزی حزب کمونیست شوروی صورت گیرد. این گونه کارها را در کاگبه اختصاراً مأموریت‌های ویژه کمیته مرکزی مینامیدند. مأموریت‌هایی که در غلافی از شدیدترین پنهانکاری‌ها نهفته میشد و تنها کسانی که دستن در کار آن بودند از ماهیت واقعیش خبر داشتند. در مسکو فادیکین به تنهایی طرح عملیات را مهیا کرد. او در سال 1340 با نام جعلی فادیف تحت پوشش دیپلماتیک وارد تهران شد تا مقدمات ترور شاه را فراهم کند. اما در همان زمان واقعه دیگری در وین رخ داد. خروشچف رهبر وقت شوروی که در وین با جان اف کندی رئیس جمهور آمریکا ملاقات می‌کرد، در گفتگویی درباره مسائل منطقه‌ای به خصوص درباره وضع ایران با آن بی احتیاطی خاص خودش به صراحت و به طور اهانت‌آمیزی از شاه ایران یاد کرد و گفت: ایران سیب گندیده است که به زودی جلوی پای شوروی خواهد افتاد. به زودی در آن کشور شورش‌هایی برپا می‌شود.
خروشچف وقتی متوجه می شود که زیادی حرف زده با عجله می گوید اما اتحاد شوروی کوچکترین رابطه‌ای با این حوادث نخواهد داشت و قصد مداخله در آنها را هم ندارد. معلوم نیست که کندی با این صراحت لهجه چگونه برخورد کرده. شاید آن را یکی از همان حمله‌های تبلیغاتی رهبر شوروی به حساب آورده بود. اما خروشچف خوب می‌دانست که از چه چیزی حرف می‌زند. چون طرحی که فادیکین آماده کرده بود، دقیقاً پس از مشاوره با اعضای دفتر سیاسی مورد موافقت خود او قرار گرفته بود. طرح عملیاتی فادیکین خیلی ساده و مطمئن بود. فادیکین می‌خواست با استفاده از امکانات موجود توسط یکی از مأمورانش در تهران مسیری را که شاه اغلب با اتومبیل از آنجا عبور می‌کرد معین سازد و در نقطه انتخاب شده از آن مسیر اتومبیلی مملو از مواد منفجر را پارک کند و این بمب را وقتی شاه و اسکورت موتورسوارش از نزدیک آن می‌گذرند با کنترل از راه دور منفجر نماید. طرحی که فادیکین تهیه دیده بود اگرچه خیلی ساده به نظر می رسید، اما زمانی طولانی در حدود 1 سال صرف تهیه مقدمات اجرای آن شده بود. یک فولکس واگن قورباغه‌ای انتخاب و توسط شخصی ثالث خریداری شد. بعد هم با مطالعه مسیرهای عبور شاه روزی را که به مجلس می رفت برگزیدند. مواد منفجر درون محموله‌های دیپلماتیک به سفارتخانه شوروی در تهران ارسال شده بود. عملیات برای یکی از روزهای بهمن 1340 تعیین گردید. در روز معین فولکس واگن را که تا سقفش از مواد منفجره پر شده بود با چاشنی آماده عمل کنار خیابانی در مسیر شاه به مجلس در خیابان شاه آباد که اکنون جمهوری نام دارد پارک کردند. مأمور کاگبه با جعبه کنترل از راه دور در جایی قرار گرفته بود که فولکس واگن را خوب میدید. موقعی که شاه و موتورسوارانش از دور پیدا شدند و اتومبیل‌ها به کنار فولکس واگن رسیدند، مأمور کاگبه دکمه را فشار داد، ولی از انفجار خبری نشد. او از ترس جانش از محل گریخت. شاه به سلامت عبور کرد و به مسیر خود ادامه داد. مأمور کاگبه جرأت نکرد به فولکس واگن نزدیک شود. او فوراً نزد افسر رزیدنسی سفارت که در محلی دیگر مستقر شده بود رفت و گزارش داد که بمب عمل نکرده. او وسیله کنترل از راه دور را تحویل داد و مانند یکی از افراد عادی راه خود را در پیش گرفت و رفت. افسر سفارت نزد فادیکین که از نشنیدن صدای انفجار خشمگین بود رفت و جریان را شرح داد. عملیات ترور شاه ایران که 1 سال زمان صرف اجرای آن شده بود شکست خورده و شاه زنده مانده بود. بمب با چاشنی آماده هنوز در اتومبیل بود و اگر منفجر میشد همه میفهمیدند برای چه کسی کار گذاشته شده بود. فادیکین به افسر سفارت دستور داد به سراغ فولکس واگن رفته و چاشنی بمب را غیر فعال کند. فادیکین و افسر رزیدنسی با اولین پرواز به مسکو رفتند. مکانیسم منفجر کننده و کنترل از راه دور به مرکز کاگبه فرستاده شد تا کارشناسان آن را معاینه کنند. چند ساعت بعد نتیجه بررسی آنها اعلام شد. مأمور کاگبه دکمه کنترل از راه دور را فشرده بود، اما میبایست مدت 3 ثانیه آن را نگه دارد در حالی که فقط 1 بار آن را فشرده و رها کرده بود. به این ترتیب موج رادیویی کنترل از راه دور به مکانیسم منفجر کننده نرسیده بود. و چنین بود که یک اشکال فنی جان شاه را نجات داد. به گفته کوزیچکین، اگر آن مواد منفجره بسیار پرقدرت که در این عملیات به کار برده شده بود منفجر میشد، نه تنها شاه و همه همراهانش را نابود می کرد، بلکه تمام ناحیه را تا شعاع 500 متر در هم می کوبید و به خرابه‌ای مبدل می ساخت. و آن مأمور کاگبه که در فاصله دید اتومبیل ایستاده بود نیز شانسی برای زنده ماندن نمی داشت.
شاه از نقشه ترور شوروی جان سالم به در برد، اما 4 سال بعد او در کاخ مرمر هدف گلوله‌های رضا شمس‌آبادی قرار گرفت، اما به طور معجزه‌آسایی نجات یافت. ما پیش از این داستان ترور شاه در کاخ مرمر را در ویدیوی جداگانه‌ای برایتان روایت کرده ایم که تماشای آن را به شما پیشنهاد می‌کنیم. این هم ماجرای نقشه ترور شاه توسط سازمان جاسوسی شوروی سابق کاگبه. نظر شما درباره کاگبه و مأموریت‌های این سازمان در ایران چیست؟ لطفاً نظرات خود را در کامنت ها برایمان بنویسید. اگر هم از این ویدیو خوشتون اومده اون رو لایک کنید و به اشتراک بگذارید. اگر هم تا حالا عضو کانال ما نشدید لطفاً کانال پروفایل رو سابسکرایب کنید و اون علامت زنگوله را هم بزنید تا از ویدیوهای بعدی ما هم با خبر شوید.